بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد و علی آل محمد كما صليت علی ابراهیم و علی آل ابراهیم انك حمید مجید و بارک علی محمد و علی آل محمد كما بارکت علی ابراهیم و علی آل ابراهیم انك حمید مجید. عرض سلام دارم و ادب و احترام خدمت همه شما خوبان و سروران. امیدوارم هر کجا که هستید با درس های قرآن کریم هر لحظه زندگیتان زیباتر از لحظات گذشته آن سپری گردد. در برنامه‌های گذشته آموزش روحانی قرآن کریم به همراه شما عزیزان و سروران، بعد از این که به مقدمات روحانی قرآن کریم پرداختیم و نکاتی که بسیار مهم بود در باب یادگیری روحانی قرآن کریم مطرح کردیم، به صورت عملی شروع کردیم به تلاوت سوره های کلام الله مجید و اولویت رو طبیعتاً حتما میدانید که گذاشته بودیم با سوره هایی که در قرآن کریم بیشتر برای نماز استفاده میکنن امت اسلامی و سوره مبارکه حمد رو به همراه شما عزیزان مرور کردیم و تلاوت کردیم و همچنین سوره مبارکه ناس و قبل از اون سوره مبارکه فلق در ترتیب مصحف به همراه شما عزیزان مراجعه کردید و در برنامه امروز هم در ادامه تلاوت سوره های کوتاه کلام الله مجید که برای ما در نمازها بسیار مهم هستند، سوره مبارکه اخلاص یا همون قل هو الله احد و سوره مبارکه مسد رو به همراه شما عزیزان مرور خواهیم کرد و هرچند که حتما باز هم این سوره ها رو شما عزیزان از حفظ دارید و بارها و سال هاست که در نمازها و خارج از نمازها تلاوت میکنید، اما تجربه تلاوت از روی مصحف و دقت در جزئیات این آیات مبارکه و سوره مبارکه تجربه دیگری است و ما وقتی که از روی مصحف شروع میکنیم به تلاوت و دقت میکنیم در جزء این آیات و کلمات و حرکات این آیات، اون وقت مطمئن هستیم که این آیه رو ما و این سوره رو کامل درست میخونیم. این فرق بین تلاوت از روی مصحف و با دقت و تلاوت از حفظ است. وقتی که من یک چیزی شنیدم و میخونم، همون چیزی رو که شنیدم فکر میکنم درست است. ما هدف اصلی ما در این برنامه این هست که آنچه که ما حفظ کردیم رو بیایم و بررسی بکنیم و مقایسه بکنیم. الان بعد از این که ما یاد گرفتیم قواعد اولیه روحانی قرآن کریم رو، دیگه باید تلاوت‌های خودمون رو اصلاح بکنیم، علل خصوص تلاوت‌هایی که در نمازها برای ما بیشتر اهمیت داره و بیشتر تلاوت میشه و مطالعه میشه. ان شاءالله که این حکایت رو عزیزان در تمامی سوره های کلام الله مجید ادامه خواهند داد. سوره مبارکه قل هو الله احد از مهمترین سوره های قرآن کریم است که در روایات آمده است که تلاوت 3 بار این سوره معادل یک ختم قرآن کریم هست و این سوره بسیار عظیمی است. بعد از سوره مبارکه حمد مهمترین سوره کلام الله مجید است. سوره اخلاص یا همان سوره قل هو الله احد که سراسر توحید است. به تلاوت این سوره مبارکه و این سوره عظیم میپردازیم. تصویر این سوره رو به همراه شما عزیزان مشاهده میکنیم و میبینیم که سوره مبارکه اخلاص، این نام رو عزیزان یاد بگیرن خوب هست. سوره الاخلاص. اخلاص اصل نام این سوره اخلاص است. نام های دیگری هم داره، سوره توحید، سوره قل هو الله احد. بین ما معروف است به سوره قل هو الله احد، چرا که ابتدای آیه اول این سوره با این تعبیر هست. این سوره از سوره های در الفاظ کوتاه قرآن کریم هست، اما در معانی و در جایگاه از سوره های عظیم کلام الله مجید هست. بسیار مهم این سوره، از اونجایی که چند آیه بیشتر نیست، 4 آیه است و 2 خط هم نمیشه کامل، برای تعلیم کودکان بسیار مهم هست و به همین خاطر ما دقت بکنید عزیزان تا خوب این سوره رو یاد بگیریم که چگونه تلاوت میشه و این رو به دیگران بیاموزانیم، علل خصوص به فرزندانمون و عزیزانی که زیر دست ما هستن. در ابتدای هر تلاوت ما اعوذ بالله من الشیطان الرجیم را میخوانیم، چون الله تعالی فرمود فاذا قرأت القرآن فاستعذ بالله. هر وقت قرآن میخوانید به الله تعالی پناه ببرید، از آداب تلاوت است. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم در ابتدای سوره ها بسم الله الرحمن الرحیم گفته میشه، اما در ما بین سوره های بزرگ مخصوصا نیازی نیست که بسم الله الرحمن الرحیم گفته بشه در تلاوت. در ابتدای سوره گفته میشه، اما در وسط سوره نیازی نیست که بسم الله خوانده بشه، اما اعوذ بالله همیشه خوانده میشه. بسم الله الرحمن الرحیم. قل، قاف ضمه داره، این علامت ضمه است، روی هر حرفی قرار میگیره آن حرف صدای او میگیره. این علامت هم ساکن هست، روی هر حرفی که قرار بگیره یعنی اون حرف از خود حرکتی نداره، نیاز به آخرین حرکت ما قبلش داره. اینجا قاف میچسبه به لام. قل، هو و
این علامت فتحه است. روی هر حرفی قرار بگیره صدای ا میگیره. و هو، قل هو و. این علامت الف یک صاد کوچکی روش داره. این صاد از کلمه وصل گرفته شده. این الف رو بهش میگن الف وصل. یعنی چی؟ یعنی در هنگامی که این الف در بین وصل ما قبل به ما بعدش قرار بگیره خوانده نمیشه. الف وصل هر وقت ما قبلش به ما بعدش وصل بشن خودش خوانده نمیشه. اما اگر در ابتدا قرار گرفت مثل اینجا در آیه بعد خوانده میشه که همونجا خواهیم گفت چطور خوانده میشه. اینجا الف خوانده نمیشه. لام هم لام لفظ جلاله، این لام لفظ جلاله الله خوانده نمیشه. چرا؟ ما 4 حرف داریم در مصحف شریف که اگر هیچ علامتی و حرکتی بالا یا پایین آنها نبود اینها خوانده نمیشن. این 4 حرف عبارتن از واو، لام، الف و یا. واو، لام، الف و یا. اگر سر هم نوشته بشن میشه والی. کلمه والی رو اگر به خاطر بسپارید این 4 حرف رو راحت تر حفظ میکنید. واو، الف، لام، یا. اگر هیچ علامتی یا حرکتی بالا یا پایینشون نبود خوانده نمیشوند. اینجا لام از اون 4 حرف است و هیچ علامتی بالا و یا پایینش نیست، پس خوانده نمیشود. نوشته میشه، خوانده نمیشه. این لام علامت تشدید داره، یک فتحه داره و تشدید روی هر حرفی قرار گرفت آن حرف 2 بار خوانده میشه. چون در اصل 2 تا بوده، از یک حرف 2 تا داشتیم، یک لام فتحه دار که با فتحش اینجا هست و یک لام ساکنی که حذف شده به خاطر ساده تر نوشته شدن و برای اینکه ما یک نشانه‌ای داشته باشیم تا دلالت بر حذف آن علامت ساکن، آن حرف ساکن بکنه، تشدید گذاشتیم. قاعده خواندن تشدید خلاصه صحبت این است که تشدید یک بار با آخرین حرکت ما قبل خوانده میشه، یک بار با حرکت خودش هر چی که بود، فتحه، کسره و یا ضمه. الان تشدید نیاز داره با آخرین حرکت ما قبل. لام حرکت نداره، الف هم حرکتی نداره، واو فتحه داره، واو میچسبه به لام. هو ول. لفظ جلاله همیشه باید الف خوانده میشه، فتحه نوشته میشه اما الف خوانده میشه. هو الله. این لفظ الله رو ما بهش میگیم لفظ جلاله الله. لفظ جلاله الله وقتی که ما قبلش فتحه داشت و یا ضمه قبل از این لام، حرکت قبل از این لام مابین که تشدید داره، حالا احیانا این لام زیری حرکت میگیره یا بعضی وقتها حرف ما قبلش، این حرکت لفظ جلاله الله اگر ما قبلش فتحه بود و یا ضمه پر خوانده میشه، یعنی دهان به سمت بالا باز میشه. اما اگر ما قبلش کسره بود باریک خوانده میشه. الان اینجا ما قبلش فتحه هست. قل هو والله، یعنی چی پر خوانده میشه؟ یعنی که دهان به سمت بالا باز میشه. قل هو الله. دقت کنید به من. اینجا الان من اگر بخوایم نشون بدیم که چگونه بخونید، قل هو الله، دهان به سمت بالا باز میشه. با این دوربین راحت‌تر متوجه میشیم. قل هو الله. ببینید لفظ دهان من به سمت بالا باز میشه. قل هو الله. نمیگم هو الله. اگر گفتیم هو الله ما این لفظ جلاله رو باریک خونیم و اینجا اشتباه میشه. اگر لله بود، مثلا لله با قبلش کسره است، اینجا لله باریک خونده میشه. اما اینجا قل هو الله به سمت بالا باز میشه دهان. قل هو الله، قل هو الله. این رو یعنی پر خواندن دهان به سمت بالا باز میشه، باریک خواندن به سمت پهلو باز میشه. برگردیم به تصویر. قل هو الله، قل هو الله، قل هو الله احد. 2 تا ضمه، حالا این ضمه یکی این طرف یکم بالا، این رو بهش میگیم تنوین. در اصل بوده احدون، یک نون ساکن اینجا بوده که اون نون ساکن رو حذف کردیم برای ساده تر نوشته شدن و به جای آن نون ساکن یک ضمه اضافی اینجا گذاشتیم. تنوین در اصل 2 تا، یک نون ساکن بوده و اون حرف با ضمه خودش، یک دال با ضمه داشتیم، یک نون ساکن احدون. اما یک نکته رو عزیزان مد نظرشون باشه، در آخر آیات همیشه وقتی که ما توقف میکنیم حرف آخر آیه همیشه ساکن خوانده میشه. الان چون آخر آیه است، اگر ما اینجا ایستادیم و توقف کردیم دیگه این دال حرکت تنوینش خوانده نمیشه احدون، قل هو الله احدون. اگر ادامه بدیم بعد میگم چه کار باید بکنیم، اما وقتی ایستادیم میگیم قل هو الله احد. این دال انگار که هیچ علامتی نداره و ساکن هست و علامت دال اینجا ساکن میشه. یک قاعده دیگه هم عزیزان بارها گفتیم، حروفی که
ساکن خوانده میشن. اصل در خواندن ساکن اینه که حرکت نکنه. مثل همین آیه که ما قل در ابتدای آیه قل نمیگیم قل قل قل، اصلا لام حرکت نمیکنه قل. اما در بین حروف ساکن، حرفایی که ساکن هستن 5 حرفن که اینها وقتی که ساکن هم هستن مقداری در تلفظ اینها، ما در مخرج اینها هنگامی که تلفظ میکنیم اینها رو مقداری میلرزن. قاف، تا، با، جیم و دال اگر سر هم نوشته بشن میشه قطب جد. کلمه قطب جد رو بیاد داشته باشین. قاف، تا، با، جیم، دال 5 حرفن که اگر ساکن بودند در هنگام تلفظ این حروف، چه در آخر آیه باشن چه در مابین، چه ساکن بشن به خاطر توقف مثل اینجا در آخر آیه، چه ساکن باشن اصلا، مهم اینه که وقتی ساکن شدن در هنگام تلفظ اینا مقداری در مخرج اینها میلرزه صدا. اینجا الان ما در تصویر ببینیم دال اینجا وقتی که ما چون آخر آیه است اگر توقف کنیم ساکن میشه احد. نمیگیم احد احد احد، گفتیم ساکن اگر حرکت نباید بکن، اما میگیم مقداری میلرزونیم دالو. احد احد زیاد هم نشه که کسره حرکت کسره بگیره، نشه احد. بعضیا خیلی غلیظش میکنن صدای کسره میدن بهش باز انگار احد. نه احد احد. قل هو الله احد قل هو الله احد قل هو الله احد. این آیه اول. آیه دوم لفظ جلاله الله ابتداش الف آمده، الف وصل. الف وصل اینجا در ابتدا آمده، الف وصل ما اینجا در ابتدا داریم و چون در ابتدا آمده نیاز به چی داره؟ نیاز به حرکت داره. ما باید الف وصل رو اینجا بهش حرکت بدیم. ما بعد اینجا در لفظ جلاله به الف حرکت بدیم چون در ابتدا آمده، باید بخوانیم. چرا باید حرکت بدیم؟ چون لام بعدش که خوانده نمیشه. تشدید هم اینجا یک فتحه داره، تشدید یک بار با حرکت ما قبلش باید خوانده بشه، نیاز داره به حرکت ما قبل. ما الان دو حالت داریم، یا بعد کلا بریم از دال کمک بگیریم برای خواندن، یا الف رو یک حرکتی بدیم چون ابتدای است. الف وصل رو هر وقت در ابتدای آیه آمد، این رو بهش میگیم الف وصل. هر وقت در ابتدای آیه آمد نگاه میکنیم اگر بعدش حرف لام بود بهش حرکت فتحه میدیم، حرکت فتحه میدیم. اگر بعدش لام نبود به اولین حرکت ما بعدش نگاه میکنیم، کسره بود کسره میدیم، ضمه بود ضمه میدیم. اگه فتحه بود هم باز به الف وصل در حالتی که بعدش لام نباشه و حرکت ما بعدش فتحه باشه موقع باز بهش کسره میدیم، فتحه نمیدیم. فتحه وقتی فقط میگیره که بعدش لام باشه. اینجا فتحه میگیره. الله، چون فتحه هم میگیره لفظ جلاله پر خوانده میشه. الله الله. الف در هنگام وصل خوانده نمیشه، لام علامت نداره خوانده نمیشه، صاد تشدید داره یک بار با آخرین حرکت ما قبل خوانده میشه. ه میچسبه به صاد. الله صا مد. دال در هنگام توقف ساکن میشه. الله الصمد الله الصمد الله الصمد. اینجا دال قلقله هم میشه مقدار، یعنی میلرزه در مخرج. الله الصمد الله الصمد. اگر این دو آیه رو به هم بچسبانیم چه اتفاق میفته؟ احدون. خب ما الان اگر بخوایم بچسبونیم چیکار باید بکنیم؟ این الف وصل در هنگام وصل میفته، لام علامت نداره، تشدید نیاز به آخرین حرکت ما قبل داره. آخرین حرکت ما قبل چیه؟ اینجا ما یک نون ساکن داریم، تنوین احدونه. احدون یک نون خودش ساکنه، تشدید هم اینجا باز ساکنه. تشدید حرف اولش ساکن بوده، احدون هم یک نون داشته که ساکنه. دو تا ساکن پشت سر هم قرار میگیرن. چطور این رو بخونیم الان؟ وقتی هر جا شما دو تا ساکن دیدید، حرف قبلم ساکنه، حرف بعدم ساکنه یا تشدیده، دو تا یک تنوین و یک تشدید وقتی کنار هم قرار بگیرن پشت سر هم بیان، یا تنوین بیاد بعدش ساکن بیاد فرقی نمیکنه، یا تشدید بیاد قبلش ساکن باشه فرقی نمیکنه. مهم اینه که الان دو تا ساکن پشت سر هم قرار گرفتن. چطور این ساکن بعدی رو با ساکن قبلی بخوانیم؟ این خودش نیاز به حرکت داره.
وقتی دو تا ساکن جمع میشن با هم، یه قاعده کلی ما داریم. هر وقت در قرآن کریم شما دیدید دو تا ساکن پشت سر هم قرار گرفت، ساکن اولی رو حرکت کسره بهش میدیم. ساکن اولی رو حرکت کسره بهش میدیم. اینجا چی میشه؟ احدون بود، بهش یک حرکت کسره میدیم. اگر بخوایم دو آیه رو به هم وصل بکنیم، این حرکت احدون رو یک حرکت کسره بهش میدیم، میشه احدونه. احدونه. نون ساکن بود، کسره میگیره. احدو نه. اون موقع نه که شد میچسبه به لام. نله. نله دیگه پر هم نمیشه، چون قبل لفظ جلاله کسره هست. میشه احدو نله. اگر بچسبونیم این دوتا آیه رو به هم، اگر جای شنیدید که گفتن قل هو الله احد نله الصمد، تعجب نکنید و اعتراض هم نکنید، چون اگر بخوایم این دو آیه رو به هم بچسبانیم، احدون نون ساکن داره، لفظ جلاله هم تشدیدش ساکنه، مجبوریم حرکت اول رو حرکت کسره بهش بدیم. این نون ساکن اینجا رو حرکت کسره میدیم، میشه احدونه. بعد میچسبه به لفظ جلاله، میشه احدون الله. دیگه لفظ جلاله پر خوانده نمیشه چون مقابلش کسره است. اگر از ابتدای آیه بخوانیم میشه قل هو الله احد الله الصمد، لفظ جلاله پر میشه. اما اگر آیات رو به هم چسباندیم لفظ جلاله پر نمیشه، چون مقابلش کسره میگیره. میشه قل هو الله احد الله الصمد. اگر جدا بخوانیم قل هو الله احد الله الصمد. اگر سر هم خواندیم قل هو الله احد الله الصمد. لم یلد یلد، لم یلد ولم لام میچسبه میم. لم یلد ولم یو، زمه بعدش واو اومده صدای او میگیره. یو. لم یلد ولم یولد، دال مقداری میلرزه. لم یلد ولم یولد ولم. این آیه رو عزیزان دقت بکنید، خیلی از عزیزان در این آیه مقداری در این آیه آخرش مخصوصا دچار مشکلن. ولم یکن، ولم یکن. نون اینجا ساکنه اما علامت ساکنش نوشته نشده. ما احکامی داریم در نون ساکن که این احکام رو من خیلی سریع گذرا برای عزیزان بیان میکنم. هر جا نون ساکن ما دیدیم که بعد از نون ساکن باید متصل، هر جا نون ساکن دیدید یا تنوین، بعدش رو بعد نگاه بکنیم چی هست. 4 تا قاعده اجرا میشه. بعد از نون ساکن یا تنوین اگر حرف ب بود، نون تبدیل میشه به میم. اگر بعد از نون ب آمد، مثلا من بعد، میشه نمیگیم من بعد، میگیم مم بعد، نون رو میم تلفظ میکنیم. بعد اگر این رو بهش میگیم اقلاب، تبدیل شدن میم به میم، تبدیل شدن نون به میم. قاعده اول. بعد از نون اگر حرف با آمد، به جای نون میم تلفظ میشه، نون ساکن. اگر بعد از قاعده دوم، اگر بعد از نون ساکن بعدش یک از 6 حرف یا، را، میم، لام، واو، نون که اگر سر هم نوشته باشن میشه یرملون، یکی از این 6 حرف آمد، نون تبدیل میشه به حرف ما بعدش، هر چی که بود. نون به جای اینکه نون تلفظ کنیم حرف بعدی رو تلفظ میکنیم. اینو بهش میگیم ادغام، تبدیل شدن یک حرف به حرف دیگه. قاعده سوم، اگر بعد از نون ساکن یا تنوین که همون نوعی از نون ساکن است، یک از هر 6 حرفی که از حل قدام میشن آمد، همزه و ها، عین و ها، غین و خا، اون موقع نون همون طوری که هست ادا میشه. اینو بهش میگن اظهار، یعنی ظاهر شدن نون. اگر نه بعد از نون میم بود، نه حروف یرملون و نه حروف حلقی بود، 3 قاعده اول اجرا نمیشه، قاعده چهارم اجرا میشه، بهش میگیم اخفا. نون مخفی میشه، در بینی از بینی ادا میشه، مثلا منکم یا من شره. اما اینجا نون ساکن داریم، در این تصویر با هم ببینیم. نون ساکن داریم، بعدش لام اومده. نون ساکن بعدش لام از حروف یرملونه، تبدیل میشه نون به حرف ما بعدش که لام هست. تشدید لام به این خاطره که نون شده لام. الان دیگه 2 تا لام داریم، به جای نون لام تلفظ میکنیم. به همین خاطر دیگه ما الان اینجا نون رو در نظر نمیگیریم، چون نون تبدیل شده به لام. کاف مستقیم میچسبه به لام، میشه لم یکل کل لا هو. هو زمه بعدش واو کوچک آمده، این واو هم مثل همون واو بزرگ مشکلی نیست، هر دو تاشون یک تاثیر دارن، میشه لهو لهو. ولم یکل لهو ولم یکل لهو ولم یکل لهو کو فو. فو زمه بعدش واو، کوفو
کوفو ون. اینجا فو نمیشه، کوفو ون نمیشه. چرا؟ چون واو خودش حرکت داره. کوفو ون. واو چیز داره. واو اینجا چی داره؟ واو تنوین داره. این دو تا فتحه یعنی تنوین. تنوین ان. ون و یک فتحه داشته. واو با این فتحش. فتحه دوم یک نون ساکنی بوده که حذف شده. ون کوفو ون. کوفو ان نیست. خیلی جاها مشاهده میشه که عزیزان این قسمت رو اشتباه میخونن. خیلی از عزیزان در سوره مبارکه اخلاص، سوره قل هو الله احد، اینجا که میرسن کوفو ان میخوانن، واو رو همزه تلفظ میکنن، کوفو ان میگن. کوفو ون. بعضی کوف ان میخونن، بعضی کوف ون میخونن، فه رو ساکن میکنن. این کلمه رو خیلی دقت کنید روش عزیزان، ببینید که شما آیا این کلمه رو درست میخوانید یا نه. بعضی میگن ولم یکن له کفوا، کفوا، ف رو ساکن میخوانن، در حالی که ف ضمه داره اینجا. کوفو ون. بعضی میگن کفوان، بعضی میگن کفو ان، باز واو رو الهمزه میخوانن. اشتباهات فراوانی در این مشاهده میشه. حتما این رو عزیزان دقت کنید، چه خودتان، چه خانواده، چه فرزندان عزیزانتون رو بنشونید پیشتون، گوش کنید ازشون که این رو چطور میخونن. این خیلی مهمه که ما احیانا خدای نکرده 30 سال 20 سال طرف داره این سوره رو میخونه، هر 20 سال داره اشتباه میخونه. الان وقت اصلاحه، الان باید یاد گرفت. ولم یکل له کوفوان. کوفوان، ف ضمه داره ساکن نیست، اینجا هم واو همزه نیست. کوفوانه. کوفوان هم نیست، کوفوان هم نیست، کوفان هم نیست. کوفوان ولم یکل له کوفوان احد. چون آخر حرکت اینجا آخر آیه است احد، این واو و میم همه میچسب هست میشه. چرا واو و میم هم گذاشته شیخ عثمان طه؟ این بوده احدون، مثل بالا احدون، یک تنوین مثل این داشته، احدون بوده. تنوین چرا میم گذاشته؟ چون اگر کسی بخواد این آیه رو ادامه بده، یعنی بچسبونه به سوره بعد، خب بسم الله سوره فلق هم باید بیاره. بسم الله در ابتدای سوره بعدی چی داره؟ ب داره. اگه قرار بشه آخر آیه قبل رو بچسبونیم به اینجا، یعنی بگم ولم یکن له کفوا احد بسم الله، اینطور بخونم ب اومده، بعد از تنوین اینجا چی آمده؟ ب آمده. و گفتیم هر وقت بعد از تنوین ب بیاد، اون نون اینجا دیگه کفو احدون بود، یک نون اینجا داشتیم احدون بود، نون وقتی که بعدش ب بیاد تبدیل میشه به میم، به جای میم تلفظ میشه. به همین خاطر این میمو اینجا گذاشته شیخ عثمان طه که اگر کسی خواست این آیه رو بچسبونه به سوره بعدی، باید اینجا دیگه احدم بسم الله بخونه، اینطور خونده میشه. یعنی اگر بخوایم اینو بچسبونیم به بسم الله سوره بعد، بگیم ولم یکن له کفوا احد بسم الله الرحمن الرحیم، این به این خاطر اینجا میم آمده، در اصلش احدون بوده. برگردیم به تصویر خودمون، الان اینجا احدون بود، در هنگام وقف کردن اصلا این نه واو نه میم هیچ کدومشون اینجا خوانده نمیشه، میشه احد. ولم یکن له کفوا احد، کفوان احد. تمام. کسی خواست این سوره رو بچسبانه به همراه بسم الله سوره فلق به سوره بعدی، اون موقع میشه احدم بسم الله، دیگه احدون خوانده نمیشه چون نون تبدیل میشه به میم. انشالله که عزیزان تمام نکات این سوره عظیم رو یاد گرفته باشن. یک بار دیگه من تاکید میکنم روی کلمه کفوان، این رو خیلی عزیزان دقت بکنید، حتما روش دقت بکنید و این رو با دقت یاد بگیرید که ان شاء الله اصلاح بشه اگر مشکلی وجود داره. یک بار دیگه این سوره رو از ابتدا با هم دیگه بخونیم تا کاملا بر عزیزان جا بیفته. بسم الله الرحمن الرحیم. قل هو الله احد الله الصمد. این وقتی است که این دوتا آیات رو جدا بخونیم. اما اگر خواستیم به هم بچسبونیم، قل هو الله احد الله الصمد، قل هو الله احد الله الصمد، این وقتی است که این دو تا به هم بچسب. غالبا عزیزان تنها میخونن قل هو الله احد الله الصمد،
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ولم يكن له كفوا أحد ولم يكن له كفوا ولم يكن له كفوا أحد. انشاءالله که عزیزان این سوره رو آنگونه‌ای که شایسته است یاد گرفته باشن. من دوست داشتم که در این برنامه 2 سوره رو با هم بریم، اما احساس میکنم که این سوره انقدر مهم بود که کل این برنامه رو اختصاص بدیم فقط به یک سوره عظیم به نام سوره مبارکه اخلاص. باز هم تاکید میکنم عزیزان این سوره رو جدی بگیرید، دقت کنید روی تعابیرش و کلماتش. خودتون ان شاء الله اگر درست میخوانید که الحمدلله، اگر جایی احساس کردید که دچار مشکل بودید اصلاح کنید، تمرین کنید. احیانا ما سوره هایی رو که حفظ هستیم و اشتباه حفظ کردیم، خیلی از عزیزان چون شنیدن از همون ابتدا قبل از اینکه روحانی یاد بگیره شنیده بوده سوره رو حفظ کرده و به حفظ خودش الان داره اعتماد میکنه. شما نگید که من قرآن میخونم از اول تا آخر بلدم. حتی عزیزانی که قرآن روحانی میخوانند هم از ابتدا تا انتها خواندن قرآن رو کامل بلد هستن، باز هم در این سوره ها میبینیم که اشتباه میکنن. چرا؟ چون این رو در بچگی حفظ کرده بوده. وقتی که میرسه به این سوره هم همون رو که در ذهنش حفظ کرده همون رو میخونه و رد میشه. همه عزیزان بشینیم و این سوره رو و درس هایی که ما در این برنامه ها داریم، سوره های آخر قرآن، سوره های کوچکی که در نمازها خونده میشه، خیلی مهم هست. اینها رو به دقت گوش کنید عزیزان. اگر مشکلی هست اصلاح کنیم و از دوربری هامون هم گوش بکنیم و اصلاح بکنیم. سوره مبارکه اخلاص سوره کوتاهی است در لحاظ تعابیر و الفاظش، اما سوره عظیمی است در اجرش و پاداشش و پیشگاه الله متعال سوره بسیار عظیمی است که اجر و پاداش عظیمی داره و میطلبه که ما در این سوره دقت بیشتری بکنیم. اگر احساس کردید جایی رو اشتباه حفظ کردید و سال‌هاست دارید میخونید، با تکرار میشه اصلاحش کرد. اونو فقط با تکرار هی تکرار کنید. مثلا ولم یکن له کفوا احد، ولم یکن له کفوا مثلا این کلمه رو اشتباه میخونید، هی تکرار 20 بار 30 بار 40 بار 100 بار تا کم کم این زبان شما، حافظه حرکتی شما که اشتباه حفظ کرده بود اصلاح بشه. بعد خود به خود دیگه نیاز به فکرم نیست، اصلاح میشه. بعد از اون به راحتی میتونید که بخونید. در برنامه‌های بعد همچنان منتظر شما عزیزان خواهیم بود با درس‌های دیگری از سوره‌های پایانی کلام الله مجید که سوره مسد خواهد بود و اگر فرصت شد سوره اذا جاء نصر الله و الفتح رو هم به همراه شما عزیزان، سوره نصر رو هم خواهیم داشت. حتما بیننده برنامه‌های پیش رو باشید، چون بسیار مهمه تطبیق آنچه که ما در درس‌های ابتدایی یاد گرفتیم رو باید به صورت عملی در این سوره‌ها اجرا بکنیم و حتی سوره‌هایی که ما ان شاءالله صفحاتی که از ابتدای سوره مبارکه بقره هم شروع خواهیم کرد تا بتونیم که بیاری الله متعال در پایان این مسیر هر جایی از کلام الله مجید رو به راحتی بخوانیم، یاد بگیریم و به دیگران هم یاد بدیم تا صدقه جاریه باشه برای ما و شما بعد از وفاتمون در آن دنیا. تا برنامه بعد، الله یار و نگهدارش.